به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت همه حضار و بینندگان عزیزی که دارن این برنامه ما رو میبینن. باز با وبیناری دیگر تحت عنوان اقبال و تمدن اسلامی در خدمت شما عزیزان هستیم. این وبینار ما خوبیش اینه که تلاش کردیم از تمام بزرگان و استادان خواهش کردیم که خیلی کوتاه، مختصر و مفید از فرمایشاتشون استفاده کنیم و در شروع برنامه در خدمت استاد دکتر غلامعلی حداد عادل، رئیس فرهنگستان فارسی و رئیس بنیاد سعدی هستیم از ایران. همه ما گوش جان می سپاریم به سخنان شیرین ایشون. بسم الله الرحمن الرحیم. به دوستان عزیزی که این برنامه رو میبینند سلام عرض میکنم و به روح بلند علامه محمد اقبال لاهوری درود میفرستم. مقرر است که بنده در حدود 5 دقیقه درباره اقبال صحبت کنم. من برای اینکه نظم بهتری داشته باشه صحبتم، نوشته خودم رو میخوانم. بنده کتابی دارم به نام حدیث سرو و نیلوفر، 9 مقاله درباره زبان و ادب فارسی در شبه قاره هند. 2 مقاله این کتاب درباره اقباله. مقاله مفصل ترین مقاله این کتاب که 70 صفحه است، عنوانش هست اقبال شاعر و برتر از شاعر. من چند صفحه‌ای از این مقاله رو خدمت شما میخوانم. اگر از خود بپرسیم که وقتی محمد اقبال در سال 1908 از اروپا به لاهور باز میگشت، در کوله‌بار ذهنی خود چه کالاهایی با خود به همراه داشت و به عبارت دیگر چه فکری در سر داشت و به چه چیزهایی میاندیشید، پاسخ چیست؟ میتوانیم بر اساس واقعیات و نه تخیلات بگوییم اقبال در آن زمان مردی بود موحد و مسلمان و مؤمن، محب پیامبر اسلام و خاندان گرامی او، و یا بهتر بگوییم عاشق پیامبر، صاحب انس دائم با قرآن و خلاصه مسلمانی بود که اقامت 3 ساله در بلاد فرنگ با همه زرق و برق و دلفریبی آن باعث نشده بود تا در مسلمانی وی خدشه‌ای وارد شود. از سوی دیگر او با مجموعه ای از اطلاعات و آگاهی های فلسفی به کشورش باز میگشت. فلسفه های از رنسانس به بعد اروپا، فلسفه های اروپایی معاصر او که عمدتاً حول محور انسان شکل گرفته بود و غالب آنها انسان را در برابر خدا قرار داده بودند. نه تنها منکر حقیقت الهی و ملکوتی انسان بودند، بلکه انسان را نه جانشین خدا به معنای خلیفت الله، بلکه جایگزین خدا به معنای بدیل و رقیب او می‌دانستند. این اومانیسمی بود که بیشتر بر پایه آتئیسم یا نفی اعتقاد به خدا حاصل شده بود و رشد کرده بود. اقبال در بازگشت از اروپا فقط به آنچه دیده بود و یافته بود نمی اندیشید، بلکه به آنچه جسته بود و نیافته بود نیز می اندیشید. او دیده بود که در اروپا علم هست اما ایمان نیست، قانون هست اما عاطفه نیست، عقل هست اما عشق نیست، شعور هست اما شور نیست، سازندگی هست اما سوز درون نیست. عنصر سومی که در ذهن و دل و جان اقبال وجود داشت توجه او به ملت و کشورش بود، به هندوستان و مردمش و به ویژه به مسلمانانش.
او از مشاهده آن همه ضعف و عقب ماندگی و درماندگی و استعمار زدگی و جهل و خرافات و تحجر و بیعملی در جامعه خود رنج می برد. او دغدغه‌ای مهم و مقدس داشت و آن نجات هموطنان مظلومش از ظلم استعمار بود. او نه تنها به مصائب مردم هند می اندیشید، بلکه دردمند پریشانی ها و آشفتگی ها و تفرقه های همه عالم اسلام بود. سرانجام چهارمین و آخرین بخش از مجموعه و منظومه فکری و ذهنی اقبال را باید توجه و آگاهی اقبال به پیشرفت‌های مادی اروپا دانست. او همانطور که به ضعف‌ها و عقب ماندگی‌های علمی و صنعتی و اقتصادی مسلمانان و هموطنان خود توجه داشت، جنبه‌های زندگی مادی اروپایی را هم دیده بود. اروپایی که پای بر مرکب رشد و پیشرفت نهاده و با توسعه علوم مختلف قدرت و قوت روزافزون یافته و اوضاع و احوال اجتماعی خود را در آموزش و بهداشت و امنیت و هنر و بسیاری شئون دیگر سامان داده بود. یکی از اولین آثار او کتابی بود در علم اقتصاد جدید که خود در دانشگاه دولتی لاهور آن را تدریس می‌کرد. او از مقایسه آنچه در اروپا دیده بود و آنچه در جوامع اسلامی میدید رنج می‌برد. این چند صفحه رو بنده خواندم. بعد از این بحث پس چه باید کرد ای اقوام شرق و اینکه او فلسفه خودی رو تأسیس کرد، سامان داد، بیان کرد، تدوین کرد، به زبان شعر درآورد. مثنوی اسرار خودی رو گفت که میگوید که پیکر هستی ز آثار خودی است، هرچه میبینی ز اسرار خودی است. خویشتن را چون خودی بیدار کرد، آشکارا عالم پندار کرد. خامه او نقش صد امروز بست، تا بیارد صبح فردایی به دست. یعنی اقبال حرفش به مسلمانان اینه که باید خودتون باشید. فلسفه خودی، اعتماد به نفس و خودباوری و بر پای خود ایستادن، این پیام اقبال در مثنوی اسرار خودی برای بیدارسازی ملت‌های شرق و برای نجات اونها. درود میفرستیم بار دیگر به روح با عظمت او و برای همه مسلمانان رهایی و آزادی و عزت و اعتماد به نفس طلب میکنیم و انشاءالله که جهان بشری از زیر بار ظلم و ستم و دروغ و نیرنگ رهایی پیدا بکنه که این اندیشه اصلی اقبال بوده. در پرتو دین چنین آرمانی رو ممکن میدانسته. و السلام علیکم و رحمت الله. بسیار سپاسگزاریم از جناب آقای دکتر غلام علی حداد عادل که اقبال لاهوری رو شاعری فراتر از شاعر معرفی کردند و در رابطه با این شخصیت بزرگ شبه قاره به نکات بسیار بسیار مهم و آکادمیک اشاره داشتن. بریم سراغ سخنان بعدیمون. در خدمت جناب دکتر سید سلمان صفوی هستیم که ایشون در حال رئیس مرکز مطالعات ایرانی در لندن هستند، مولانا پژوه هستند و در خصوص اقبال هم کارهای زیادی انجام دادن. در خدمت جناب دکتر سید سلمان صفوی هستیم.
بنیادهای موجود در آن با رشته دین به هم پیوند خورده‌اند و اداره چنین جامعه‌ای با رژیم استبدادی که با فطرت انسان ناسازگار است ممکن نیست. بهترین حکومت برای اداره امت اسلامی حکومتی است که در آن قرآن قانون حکومت، کعبه قانون معنویت و ولی الله رهبر آن باشد. او نایل شدن به این هدف عالی را در گرو تغییر ذهنی و درونی مسلمانان می‌دانست. حکیم اقبال معتقد بود مسلمانان در مواجهه با فرهنگ و تمدن غرب متاسفانه هویت اسلامی خود را از دست داده‌اند. راهکار او برای بازیابی این هویت گم شده و اصلاح فرد و جامعه مسلمی بازگشت به ایمان، فرهنگ و معنویت اسلامی بود. اسمه تعالی حکیم محمد اقبال لاهوری، فیلسوف، شاعر، نویسنده، متفکر، نظریه‌پرداز سیاسی مذهبی و از رهبران فکری فرهنگان مسلمانان. اما فلسفه دعوت حکیم اقبال لاهوری به بازگشت به اسلام در تنافر اساسی اقبال در فراهم آوردن زندگی اسلام پاکستان نقش موثری داشت. او از پیروان مدرسه سید جلال‌الدین اصیل اسلامی منادی وحدت اسلامی، مبارزه با سیطره غرب و صنعتی‌گری و خواهان بازگشت به اسلامی‌ها است. علامه محمد اقبال یک روح چند بعدی متفکر صالح فرهنگ متعادل اسلام است. او جهان اسلام را یک پیکره به هم پیوسته می‌دانست که اقوام، قبایل و اسلام ایرانی است. اقبال از جهت عرفانی تحت تأثیر آرای شیخ اکبر محی‌الدین اندلسی، عبدالکریم جیلی و جلال الدین مولوی خراسانی بود. او در تبیین نکات دقیق فلسفی و جانشناسی اسلامی خود در موارد بیشمار به ابیاتی از مثنوی معنوی حضرت مولانا استناد و استشهاد می‌کند. اقبال دو منظومه اسرار خودی و رموز بیخودی را به وزن مثنوی مولوی سروده و تحت تأثیر افکار و شعر جلال الدین مولوی در آنها به روشنی آشکار است. نیکلسون آربری این دو اثر اقبال را به انگلیسی ترجمه کردند. اقبال شیفته فرهنگ و تمدن اسلامی بود. شعر معروف او در این باب چنین است: بوتها زد در خمیر زندگی اندیشه‌ام، تا به دست آوردم افکار پنهان شما. بسیار خوب، خسته نباشید. امیدوارم که دوستان و عزیزانی که گوش میکنن از فرمایشات ایشون بهره مند شده باشن. بریم سراغ یک استاد دیگر در هند، جناب دکتر محمد عابد حسین در گروه زبان و ادبیات فارسی دانشگاه پتنا. ایشون استاد بودن، رئیس گروه بودن و یک پژوهشگر بسیار معروف و برجسته هند. در خدمت جناب استاد محمد عابد حسین از پتنا هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. کلام اقبال آگنده از مضامین گوناگون و اندیشه های نو است. شعر عظیم و الهام گرفته از اندیشه هایی است. سراشندن افکار و اسرار علامه اقبال کاری است بس بزرگ و دشوار. می‌دانیم که اقبال شفته زبان و ادب عرفان ایرانی بوده است. او زبان فارسی را از طریق تفحص در کتب و دواوین شاعران فارسی گویی آموخته است. کلیات اردو اقبال 6000 بیت دارد و کلیات فارسی 9000 بیت. شعر اردو اقبال از حال محتوا و سبک به فارسی بسیار نزدیک است و شگفت این که اقبال هرگز ایران را ندیده بلکه در آرزو این دیدار سوخته است. میگوید چون چراغ لال سوزم در خیابان شما، ای جوانان عجم جان من و جان شما. غوطه زد در ضمیر زندگی اندیشه ام، تا به دست آوردم افکار پنهان شما. بدون تأمل میتوان گفت که شناخت اقبال شناخت یک فرد نیست، بلکه شناخت یک مکتب و شناختن یک ایدئولوژی است و اقبال یک باب یگانه از عنوانها دارد. اقبال میدید که ابر قدرت های استعماری روسیه و اروپا برای اغراض خود میخواهند دنیای اسلام را تک تک نمایند، همچنان که امروز ها امریکا دولت های اسلامی را هدف جبر استبداد قرار داده است تا بتوانند
مناطق مسلمان نشین را یکی پس از دیگر تحت تصرف خیش در آورند و حقوق مسلمان را پایمال نمود تحت حکمرانی بیاورند. اقبال فکر می کرد که اگر در ملت‌های مسلمان تصور اروپایی ملی گرایی گسترش یابد، اونها مانند کشورهای اروپایی از همدیگر دور خواهند شد یا با هم خواهند جنگید و حقوق یکدیگر را پایمال خواهند کرد و بدین ترتیب انسانیت و آدم دوستی اونن از بین خواهد رفت. لذا وہ فکر کرد و به این نتیجه رسید که مسلمانان برای حفظ بقا و قدرتشون باید بر اساس ایمان مشترک متحد گردند و امت اسلامی با اتحاد ملل اسلامی را به وجود بیاورند. اقبال تأکید می کند که در این زمان فتنه خیز باید به قرآن کریم چنگ بزنیم و وحدت و یگانگی خود را حفظ بکنید. اقبال می گوید ز قرآن پیش خود آیین آویز، دگرگون گشت ای از خیش بگریز، ترازویی بنه کردار خود را، قیامت های پیشین را برانگیز. اقبال آگاہ می کند که بیخبری از قرآن بیخبری از خیش است و بیخبری قرین بیچارگی است. جهان غیر از تجلی های ما نیست که بیما جلوهی نور و صدا نیست. اقبال در بیشتر موارد از آیه کریم قرآن کریم الهام گرفته و مطالب را به نحو بسیار جالب و شیرینی در قالب شعر منعکس ساخته است و عقیده دارد که شعر بهترین وسیله‌ای برای ابراز مکنونات و احساسات درونی بشر است. لذا مسلمانان را توصیه می کند که زندگی خیش را مطابق دستورهای قرآنی بنا کنند و اون را آیین ای برای ادامه حیات تصور نمایند تا به حیات جاودان برسند. گر تو می خواهی مسلمان زیستن نیست ممکن جز به قرآن زیستن. اقبال تاثیر قرآن توحید و رسالت را تذکر می دهد و بقا و دوام شخص را مدیون ذات الهی و عشق رسول می داند و نشان می دهد کہ حضرت ختمی مرتبت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جامع انسان را به طور کلی عوض کرد و انقلابی عظیم پدید آورد و برای انسانی که در این جهان زیر بار یوغ و بردگی و استثمار بسر می برد و در نهایت بیچارگی و درماندگی زندگی می کرد، نوید اخوت و مساوات داد و او را به مقام والائی رسانید و از احساس برابری برخوردار ساخت. در ارمغان حجاز می گوید به منزل کوش ماننده مهینو، در این نیلی فضا هر دم فزون شو، مقام حق اگر خواهی در این دیر به حق دل بند و راہ مصطفی رو. در گسترده آثار اقبال دو نکتہ باریز و پر ارزش به چشم می خورد. نخست این که اقبال هر چیزی که دیده و شنیده و خونده بر محک نقد و داوری زده است. به عبارت دیگر اقبال در جریان زندگی صاحب کشف و کراماتی است. او در مسائل حیات و روابط پیچیده از اون غور می کند و پس از تأملی چند پیرامون ہر واقعی در موضوع یا شی مورد نظر است نفوذ می کند و سپس با یک تجربه خاص ذهنی از اونچه متاثر شده است بیرون می آید و سخن می گوید. و یک مرد تیزبین و تیز نظری است که نگاهش از نوک سوزن تیزتر می نماید. می گوید نگاه خیش را از نوک سوزن تیزتر گردن، چو جوهر در دل آیین راهی می توان کردن. اقبال همیشه سعی کرده است که قهرمانان اسلامی را از لابلای تاریخ بیرون کشد و در برابر چشم مسلمانان بگذارد و برای آنان نمونه و سرمشق ارائه بدهد. اقبال تنها از مولانا روم و نظیری تأثیر نظر پذیرفته است، بلکہ از بزرگان دیگر مانند سنائی و بابا طاہر و خیام و شیخ محمود شبیشتری و منوچہری و حافظ و بیدل و از حکماء عالی قدر ایرانی مانند ابن سینا و غزالی و عارفانی
مانند حلاج نیز متأثر است، اما به مولانا روم علاقه و ارادت زیادی دارد. اقبال فیلسوفی بلند نظر و مصلحی اجتماعی و شاعری برجسته و گران قدر است. او می‌خواهد که این ملت شرق که تحت تأثیر افکار صوفیانه جبر و قدر و قضا را تسلیم کرده شخصیت خود را از دست داده است و به کالبدی بی روح تبدیل شده است، روحی تازه در وی بدمد و شخصیتش را با تشویق به کار و کوشش خودی او را نیرومندی ببخشد. بدین جهت به زبانی نیازمند است که بار سنگین اندیشه‌اش را برداشت بکشد. اقبال تلاش می کند به هر صورت که امکان دارد با زبان غزل و مثنوی، ترانه و ترجیح بند و سرود و مستزاد تأثرات و هیجانات خود را به دیگران القا کند و عقیده دارد که خودی از عشق و محبت استحکام می پذیرد. سپاهی تازه برانگیزم از ولایت عشق که در حرم خطری از بغاوت خرد است. بہرحال میتوان گفت که اقبال در سراسر تخلیقاتش این نکته مهم عرفانی را وانموده که حاصل زندگی ما به خداوند متعال اتصال نمودن است و شکایت دارند که مردمان در این باب کوتاهی میکنند. به گفته اقبال چو رخت خویش بربستم از این خاک، همه گفتند با ما آشنا بود، ولیکن کس ندانست این مسافر چه گفت و با که گفت و از کجا بود. والسلام. به جناب استاد محمد عابد حسین، خیلی تشکر میکنیم از شما و میریم سراغ یک شخصیتی که در خلاصه چند زبان کارهای تحقیقاتی و پژوهشی خودش رو انجام داده، با اینکه ایشون رسما در هیچ دانشگاهی خلاصه در رشته ادبیات فارسی و اردو استاد نیست و به هر حال شغلشون هم پزشکی، یک پزشک بسیار ماهر و حاذق و برجسته در کشور کانادا که ایشون به هر حال هندو الاصله، اونجا ساکن هست و با زبان انگلیسی، اردو، فارسی خلاصه ایشون مطالب خودش ارائه میده و مسلط هست. در خدمت جناب استاد دکتر تقی عابدی هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بینندگان عزیز، من اولا خیلی تشکر میکنم از شاعر شیرین زبان جناب علی رضا غزوه و آقای دکتر ربانی و شکر اللهی و جناب علی خان که با ما دستور داده شد که در سال روز علامه اقبال چند نکاتی در خدمت شما ارائه کنم. علامه اقبال بیشتر از 17 یا 18 هزار ابیات گفته. 8 تا مجموعه در فارسی و 4 تا در اردو است. میخوام در خدمت شما در این چند دقیقه فقط راجع به اشعار فارسی صحبت میکنیم. 82 سال پیش علامه اقبال وفات نمود. گفته بود سرود رفته باز آیت که نایت، نسیمی از حجاز آیت که نایت، سرآمد روزگار این فقیری دیگر دانای راز آیت که نایت. من میگم 82 سال گذشته در بر صغیر ما دانای رازی ندیدیم. اقبال گفت چون رومی در حرم دادن ازامن، ازو آموختم اسرار جامن، با دوره فتنه عصر کهن او، با دوره فتنه اسرا، با دوره فتنه عصر دورا من.
اون اقبال کہ نیکلسن گفته بود نیکلسن کیه؟ نیکلسن همون کسی که اسرار خودی را در فارسی ترجمه کرد 100 سال پیش. اون گفته بود که معنویت کلام اقبال در این نکته است که اقبال فقط شاعر زمان خودش نیست بلکه شاعر فرداست. اون راجب زمان خودش هم صحبت میکنه ولی خوابهای و برنامه‌های میریزه برای دورهای آینده. او اقبال که گفته بود مومنا را گفت آن سلطان دین، حدیث پیغمبر را نظم کرد. مومنا را گفت آن سلطان دین، مسجد من این همه روی زمین، علما از گردش نو آسمان، مسجد مومن به دست دیگران. اون اقبال شما میدونی که کسی گفته که اقبال شاعر ملی، کسی گفته که اقبال شاعر فلسفیه، کسی گفته که اقبال شاعر اسلامیه. علامه اقبال مجموعه این تمام چیزها هست، یعنی آفاقیت داره. شاعر بخاطر همین ایشون آفاقی شاعر هستن. راجب مقام آدم صحبت میکنن. ایشون میگن که برتر از گردون، برتر از گردون مقام آدم است. اصل تهذیب احترام آدم است. اقبال راجب احترام آدم صحبت میکنه. اقبال میگه آنچه در آدم بگنجد عالم است، آنچه در عالم نگنجد آدم است. شما میبینی که چقدر عظمت انسان از کلام اقبال ما میتونیم درک کنیم. اقبال میفرمود کس نباشد در جهان محتاج کس. نگفت یک مسلمان محتاج دیگر نباشه. کس نباشد در جهان محتاج کس، نکته شر مبین این است و بس. اون اقبال که میگه که خدا این را احسن التقویم اشرف المخلوقات کرد، این را نائب الله فی الارض کرد، ولی این آدم از بی بصری بندگی آدم کرد. گوهری داشت ولی نظر قبا و جم کرد، یعنی از خوی غلامی ز سگان خوارتر است. من ندیدم که سگی پیش سگی سر کم کرد. من ندیدم که یک سگ جلوی سگ دیگر سجده ریز بشه، ولی آدم میشه. دیدی شما که چجوری علامه اقبال فقط راجع به تشخیص نمیده، فقط درمانم نشون میده. شاهد اول میگه که این آدم نه خود بینه، نه جهان بینه، نه خدا بینه. چجوری میتونی داشته باشی؟ شاهد اول شعور خیشتن، خیش را دیدن به نور خیشتن. شاهد ثانی شعور دیگری، خیش را دیدن به نور دیگری. و آخرش شاهد ثالث شعور ذات حق، خیش را دیدن به نور ذات حق. اقبال بیشتر راجب جوانای خودش سر صحبت میکنه. تو جاویدنامه گفته آنچه گفتم از جهان دیگر است، این کتاب از آسمان دیگر است. در اون میگه که بر جوانا سهل کن حرف مرا، بهرشون پایاب کن ظرف مرا. اون اقبال که شما میبینی که گفتید که آرزو باید نیک باشه، قلب دل باید بیدار باشه. جرأت اقبال ببینید چی داره میگه کافری بیدار دل پیش صنم، کافری بیدار دل پیش صنم، به با دیداری که خفت اندر حرم. یعنی یک کافری که جلوی بت خودش بیدار دل داره بهتر از اون مسلمانه که در کعبه خوابه. این اقبال. اون اقبال که مرکز کلامش قرآن مجیده که میگن که این کتاب 1400 سال قدیمه. نه، اقبال میگه آن کتاب زنده قرآن کریم، حکمت او لا یزالست و قدیم. نوع انسان را پیام آفرین، نوع انسان را پیام آخرین، حامل او رحمت للعالمین. صد جہاں تازہ در آیات اوس،
اسرها پیچه در آیات اوست. 1000 سال بعد 10,000 سال بعد هم ما میتونیم استفاده کنیم. ولی افسوس که ما ای که می نازی با قرآن عظیم تا کجا در حجره می باشه قدیم، صاحب قرآن و به ذوق طلب، صاحب قرآن و به ذوق طلب، العجب ثم العجب ثم العجب. چون مسلمانا اگر داری جگر در ضمیر خیش و در قرآن نگر، یک جهانش عصر حاضر را بس است. ببینید شما اقبال، من وقت ندارم، من فقط این میخواستم نشان بدم که ببینید جمال الدین اسدآبادی وقتی که دعوت اسلام بر روس میده، علامه اقبال در جاوید نامه چی داره میگه؟ میگه یہ چند تا شعر ببینید شما، این اقبال: از حدیث مصطفی داری نصیب، دین حق اندر جہاں آمد غریب، غربت دین ہر زمان نوع دیگر، نکتہ را دریاب گرداری نظر، بحر آن نکتہ را داری دریاب گرداری نظر، بحر آن مردی کے صاحب جستجوس، غربت دین ندرت آیات اوس، دل با آیات مبین دیگر ببند، تا بگیری اثر تورا در کمند. این اقبال. منزل و مقصود قرآن دیگر است و ما مسلمان، رسم و آیین مسلمان دیگر است. مصطفی در دل او آتش سوزنده نیست، مصطفی در سینه او زنده نیست. بنده مومن ز قرآن بر نخورد، در ایاغ او نه می دیدم نه درد. خود طلسم قیصر و کسری شکست، خود سر تخت ملوکیت نشست. اقبال راجب همین چیز داره میگه و میگه در دل ما، در دل مسلم مقام مصطفی است، آبروی ما ز نام مصطفی است. چرا؟ بوریا ممنون خواب راحتش، تاج کسرا زیر پای امتش. ماند شبها چشم او محروم نوم، تابا تخت خسروی خوابید خام. اون پیغمبر اکرم. امروز صحبتی ما میکنیم از لقمه حرام، از رشوه سازی، از کرپشن. اقبال میگه که علم و حکمت زائد از لقمه حلال، عشق و رقت آیز از لقمه حلال. تا ندونی نکته عقل الحلال، بر جماعت زیشتن گردد وبال. یورپ زی مقام آگاه نیست، چشم او ینظر به نور الله نیست. او ندانند از حلال و از حرام، حکمتش خام است و کارش ناتمام. او اقبال اخلاق محمدی را نشان میده که وقت که دختر ته خاتم ته اسیر میشه میاد، میگه در مصافه پیش آن گردان سریر، دختر سردار ته آمد اسیر. پای در زنجیر و هم بے پردہ بود، پای در زنجیر و هم بی پردہ بود، گردنش شرم و حیا خم کرده بود. دخترک را چون نبی بی پردہ دید، چادر خود پیش روی اون کشید. اقبال از اون می گفتن ما از اون خاتون ته اوریاں تریم، پیش اقوام جہاں بی چادریم. اون اقبال که با ما بیدار میکنه. ای غنچه خوابیده چون نرگس نگران خیز، کاشانه ما رفت با تاراج اما خیز. از ناله مرغ چمن، از بانگ اذان خیز، از گرمی هنگام آتش نفسان خیز. از خواب گران خیش. من صحبت خودم را تمام دارم میکنم که گفت 4 تا مصرع گفت که شبی پیش خدا بگرستم زار، مسلمانا چرا ارزند و خارند. ندا اومد نمیدونی که این قوم دلی دارند و محبوبی ندارند. اون اقبال راجب دختران امروز داره میگه. شما میدونی که عاشق حضرت فاطمه بود که گفته بود که رشته آیین حق زنجیر پاس فرمان جوان به مصطفی است، ورنه گرد تربتش
گردیدمن، سجده ها در خاک او پاشیدمن. او نصیحت میکنه با دختران اگر پندیز درویشی پذیری، 1000 امت بمیرد تو نمیری. بطولی باش مثل فاطمه، بطولی باش و پنها شو از این اصل که در آغوش شبیری بگیری. ممنون شما هستم. ممنونیم جناب آقای دکتر تقی عابدی و دیگه فعلا در خدمت یکی از شعرهای بسیار جوان و نامدار عرصه پژوهش و ادبیات ایرانی هستیم. منظورمون جناب آقای دکتر محمد حسن مغیثی هست که ایشون رسالش هم در خصوص شخصیت علامه اقبال هست و ایشون به هر حال در خصوص همون شاعری که موضوع دکتراشون بوده انشاءالله ما رو بهره مند میکنن. به نام آن که جان را فکرت آموخت، چراغ دل به نور جان برافروخت. سلام عرض میکنم خدمت شاعران، نویسندگان و استادان بزرگ خودم، اهالی شعر و ادب و همچنین از کوشش‌های سرکار خانم دکتر مستشار نظامی هم تشکر میکنم که در این روزها پیوند شاعران و نویسندگان رو برقرار کردن. امیدواریم که انشاءالله با همیاری و همکاری و دعای خیر بندگان خوب خدا این روزهای سخت کرونایی رو هم بگذرونیم. مطلب کوتاهی رو درباره یکی از اندیشه های اقبال لاهوری آماده کردم و اون درباره سنت و مدرنیته در اشعار ایشون هست. حتما میدونید که یکی از مباحث غوغا برانگیز و هیجانزا در ادبیات ما و در جامعه ما بحث سنت و مدرنیته یا نوآوری است. جالبه که اقبال لاهوری که در بیش از 70 سال پیش میزیسته او هم به این موضوع توجه کرده. اولین مطلب این هست که بعضی از ادبا و دانشمندان به طور کلی سنت رو قبول دارن و مدرنیته رو واپس میزنن و از سوی دیگر برخی از نوآمدگان به مدرنیته و نوآوری گرایش دارن و تمایل دارن و سنت رو واپس میزنن. نگاه آغازین و ابتدایی اقبال لاهوری به این مفهوم این هست که ابتدا سنت رو ارج مینهه و ارزگذاری میکنه و در یکی از غزلهای خودش که در زبور عجم آمده بیتی رو داره که نشان دهنده احترام او و ارزشگذاری او به سنت هست. اونجا میگه که کهنشاخی که زیر سایه او پر برآوردی، چو برگش ریخت از وی آشیان برداشتن ننگ است. نگاه دوم به مقوله سنت و نوآوری این هست که این دو مفهوم نه تنها در رویاروی هم قرار نمیگیرند بلکه در امتداد هم هستند و به هم کمک و معاضدت هم میکنند. مرحوم دکتر قیصر امینپور که خدایش رحمت کناد و از شاعران بزرگ انقلاب اسلامی و معاصر بود، کتابی دارن به نام سنت و مدرنیته در شعر معاصر که رساله دکتری ایشون هست. ایشون در اونجا ضمن اینکه سنت و مدرنیته را از سویه‌های گوناگون مورد ارزیابی قرار میدن و میکاوند و بر میکسند، به این موضوع توجه داشتن که سنت و مدرنیته در امتداد هم هستن و همدیگر رو یاری میکنن. من اگر اجازه بدهید 2 سطر از نوشته ایشون رو از رو میخونم تا این موضوع رو خدمت دوستان و شاعران عزیزم بیان کرده باشم. ایشون میفرمایند که سنت و نوآوری لزوماً معارض یکدیگر نیستند،
بلکه معاضد هم نیز توانند بود و رابطه بین آنها نه متناقض نه تناقض، بلکه رابطه جدلی و دیالکتیکی است که گفتم این از کتاب سنت و مدرنیته مرحوم دکتر قیصر امینپور انتخاب شده. خب حالا اقبال لاهوری هم که چیزی حدود بیش از 70 سال قبل از قیصر امینپور و ما زندگی می‌کرده، او هم همین نگاه رو داشته که ما برای پویش و برای ادامه دادن راه زندگی و برای پویایی حتما لازم هست که از هر دو مفهوم و از هر دو مقوله استفاده بکنیم. او در شعر این گونه بیان میکنه که من در امتداد این خط سیر سنت و مدرنیته در وسط ایستادم، نگاهی به گذشته دارم، نگاهی به آینده دارم و ضمن این که تازه آفرینی و نوآفرینی هم دارم، هم از سنت استفاده میکنم و هم از مدرنیته. در پیام مشرق در ضمن بیتی این موضوع رو این گونه بیان میکنه که دلم به دوش و نگاهم به عبرت امروز، شهید جلوه فردا و تازه آیینم. و به این ترتیب اعتقاد خودش رو و باور خودش رو به جمع بین سنت و مدرنیته بیان میکنه. البته در اسرار خودی هم که از کتاب‌های و از دفاتر شعری بسیار ناب او هست و یکی از مؤلفه‌های گفتاری او رو و اندیشه‌های او رو بیان کرده، همین مطلب رو هم اونجا به همین نوع آورده که دل به دوش و دیده بر فرداستم، در میان انجمن تنهاستم. این گفتار کوتاهی بود از نظریه اقبال لاهوری درباره سنت و مدرنیته که او در یک کلام معتقد به اینه که برای پویش و پویایی جامعه هم باید از سنت استفاده کرد و هم از مدرنیته. بسیار سپاسگزارم. انشاءالله روزهای خوب و شیرین و آفتابی رو برای دوستان و شاعران و نویسندگان و مردم کشورم آرزو میکنم. سپاسگزار. خدا نگهدار. بسیار عالی جناب دکتر محمد حسن مقیسه. دوستان میریم در همون شهری که اقبال خودش متعلق به اون شهر بوده و منظورمون جناب خانم دکتر فلیجه کاظمی هست که ایشون به هر حال همشهری اقبال هست و میریم از فرمایشاتشون استفاده میکنیم. خانم دکتر فلیجه کاظمی، ما در خدمتتون هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. در دل مسلم مقام مصطفی است، آبروی ما ز نام مصطفی است. اقبال لاهوری یک عاشق کامل پیامبر اسلام بود. تمام زندگی و کلام وی پر از وجود و احساس پیامبر هست. وی هر موقع که ذکر ایشون میکرد همیشه چشمش اشکبار میشد و محبت وی از چشمان وی روشن و آشکار بود. یک بار وی در یک مجلسی حضور داشت که رئیس دانشکده فورمن کریستیان لاهور پاکستان اونجا حضور داشت. وی از اقبال پرسید که شما که یه فیلسوف معروفی هستید و دنیا رو خوب میشناسید، میگویند که بر پیامبر شما قرآن به صورت وحی نازل میشد و نظر شما در این مورد چی هست؟ اقبال گفت که این حرف کاملا درست است. رئیس دانشکده پرسید که چطور ممکنه که یه شخصی مثل شما که اروپا رفت، درس از خارج گرفت و تحصیلات عالی گرفت، چطور ممکنه که این حرف ها رو باور کنه؟ اقبال گفت که من کامل این الفاظ و این حرف پیامبر رو باور میکنم، چون وقتی که منی که یه آدم
کوچک هستم و شعر میگویم، شعر بر من همچون وحی نازل میشه و کاملا به همان صورت که به ذهن من نازل میشه همان صورت من می نویسم. و هر موقع خواستم که یه ترمیمی در شعر خودم بکنم نتونستم. همیشه اون شعری که تو ذهن من به صورت فکر اول اومد همیشه کامل و بهترین همان بود. به این خاطر من باور کامل دارم که بر پیامبر ما قرآن به صورت وحی همیشه نازل می شد. همین بود که وی میگوید که پیامبر در ذات یک مسلمان همچون یه معشوقی وجود دارد و میگوید که هست معشوقی نهان اندر دلت، خوشتر و زیباتر و محبوبتر. و بعداً به مسلمانان هدایت می کند که دل ز عشق او توانا می شود، خاک هم دوش ثریا می شود. می گوید که مسلمانان باید به عشق پیامبر خودشون رو این قد قوی کنن که خاکشون هم به ثریا همیاری کنه تا ثریا برسه. حیات رو میخوایی؟ این اون هدف اقبال بود که امروز هم مسلمانان به این نیاز دارند که خودشون را با عشق محمد صلی الله علیه و آله و سلم این قد خودشون رو قوی کنند که هیچ دشمن، هیچ قوت استعماری نتونه جلوی اینها رو بگیره و برای احترام پیامبر ما یک ذره یک کاری بکنن که ما نتونیم جلوی اون بیستیم. ما باید از کلام اقبال همیاری بگیریم، هدایت بگیریم و برای حفظ احترام پیامبر خودمون باید بیستیم. خیلی ممنونم جناب خانم دکتر کاظمی که بسیار نکات ارزشمندی رو ارائه دادید و ما رو بهره‌مند ساختید. بریم سراغ یک استاد بسیار برجسته و یک پژوهشگر جدی که من معتقدم که بین استادان زبان فارسی در هند در کشور خودم که به هر حال احترام همشون سر جاش، منتها استاد اخلاق‌هان یکی از استادان و پژوهشگران بسیار بسیار جدی و کسی که همیشه پیگیر مطالب ادبی و شعری است در عرصه ادبیات چه اردو چه فارسی و استاد دانشگاه جواهرلال نهرو جناب دکتر اخلاق آهن. ما در خدمت شما هستیم. سلام و درود در خدمت تمام بینندگان محترم و سروران گرامی. اول بنده تبریک میگویم در خدمت تمام آنهایی که دوستداران زبان و ادبیات فارسی و اردو و فرهنگ فارسی هستند و دوستداران اقبال هستند. ما می دانیم که اقبال نه تنها این که شاعر ذو لسانین زبان فارسی و اردو هست، بلکه بدون مبالغه یکی از بسیار برجسته ترین شاعران این دو زبان است و ارزش شخصیت و شعر اقبال علاوه بر این که سبک خاصی دارد، بیشتر به دلیل پیام‌هایی و فکر و اندیشه و فلسفه که ما در شعر ایشان میبینیم هست و از لحاظ تاریخی با وجود این که ما
تقریبا 1500 سال تاریخ زبان و ادبیات فارسی و بسیار غنی داریم و یکی از غنی ترین ادبیات دنیا است. باز میبینیم که خود یکی از آثار اقبال که به عنوان جاویدنامه است از لحاظ فکر و فلسفه خود در ادبیات فارسی حیثیت خاصی دارد. و دومین این که اقبال از میان باسوادترین شاعران ما هست که آشنایی دقیق با فلسفه و تاریخ و فرهنگ شرقی داشت و همچنین آشنایی با فلسفه و اندیشه های غربی داشت و دقایق و نکات و رموز زوال و عروج اقوام مختلف را هم در نگاه داشت و آن را در شعرهای خود آورده است. و یه چیز هم بسیار جالب است در شعر فارسی و همچنین در اردو و این است که شعر اقبال یه نوع کشید نبوغ و فکر و عرفان شرقی و غربی دارد و اینجا جمع شده است. دوم این که اقبال تقریبا تمام دواوین شاعران معروف را در نظر داشته و در این زمینه هم کارها شده که خیلی از اشعارشون ما میبینیم که اونجا انعکاس شاعران متقدمین دیده می شود. اما خوبی و ویژگی اقبال این است که این شیوه های شاعران متقدمین و استادان را برای اظهار اندیشه های خود استفاده می کند و یک نوع وفور فکر و اندیشه دیده می شود، طوری که خودش می گوید صد جهان روید در خیال من چو گل، یک جهان و آن هم از خون تمنا ساختی. اما میشه گفت که پیام اقبال پیام زندگی و دور کردن بدبینی و سستی و رکود هست و طوری که فرموده اگر امروز تو تصویر دوش است، اگر امروز تو تصویر دوش است، به خاک تو شرار زندگی نیست. ممنون. سپاسگزاریم جناب استاد آهن. و دوستان حالا آخرین سخنران این برنامه و میشه گفت که جوانترین سخنران برنامه ما و در خصوص ایشون ما میتونم بگم که ای کاش من میتونستم مثل ایشون فارسی حرف بزنم. منظور اون جناب آقای دکتر جواد عسکری است. ما در خدمتتون هستیم جناب جواد عسکری. بسم الله الرحمن الرحیم. به گواهی تاریخ مسلمانان توانستند با توکل و توجه به آموزه‌های دینی در زمینه فرهنگ تمدن در طی چند قرن در اوج عظمت و قدرت بایستند. اما این دوران با شکوه که آوازه آن برای همیشه در تاریخ بشری خواهد ماند، این تمدن عظیم پس از یک دوران طلایی
از قرن 4 هجری به بعد از رونق افتاد و امروز نه تنها در صدر نیست بلکه گوشه‌گیر و آسیب پذیر شده است. اقبال لاهوری نیز تحت تأثیر اوضاع نابهنجاری که گریبانگیر جهان اسلام شده بود و مخصوصا شبه قاره هند و با آگاهی و درک عمیق از وضعیت موجود خود را متعهد به سرنوشت جوانان و آینده امت اسلامی می‌دانست. او همواره دنبال حل سوالاتی چون علت انحطاط امت اسلامی، راهکارهایی برای بیرون رفتن از این مشکلات و راه‌های اتحاد و همبستگی امت اسلامی و ایجاد خودباوری در بین مسلمانان جهان بود. اقبال به دنبال گفتگو و ایجاد ارتباط با دیگر مذاهب و تمدن‌ها بود. او برای بیداری اسلامی و پیشرفت علمی معتقد بود که تاریخ و فرهنگ اروپا را نیز باید مطالعه کرد. نکات مثبت و منفی اروپا و دیگر تمدن‌ها را باید مورد مطالعه قرار داد و راز پیشرفت علمی دیگران را باید واکاوی کرد و با اتکا به توان خود و ایجاد خودباوری بار دیگر آن عظمت از دست رفته را به دست آورد. سستی، کاهلی، نفاق، دوری از تعلیمات دین، دوری از قرآن، دوری از تعقل گرایی را سبب عقب ماندگی می‌دانست. بازگشت به هویت اصلی اسلامی یکی از شعارهای محمد اقبال لاهوری بود. اقبال برای دور کردن از خودبیگانگی و از خودباختگی جامعه اسلامی، در امان بودن از تهاجم فرهنگی، راه حل و روش اصلاحی خود یعنی فلسفه خودی را ارائه کرد. پیام خودی اقبال فقط برای مسلمانان نیست بلکه برای همه ملل محروم و عقب افتاده و تمام کسانی که مستعمره هستند و در زیر ظلم سیاسی و اقتصادی قدرت‌های بزرگ صنعتی قرار دارند. او در این مورد چنین می‌سراید: پیکر هستی ز آثار خودی است، هرچه می‌بینی ز اسرار خودی است. اقبال در منظومه اسرار خودی و رموز بی خودی سعی در احیای خودباوری جامعه اسلامی دارد. اقبال بیشترین توجه را بر خودشناسی و خودباوری دارد و یأس را بدترین گناه می‌داند. اقبال می‌گوید منکر حق نزد ملا کافر است، منکر خود نزد من کافرتر است. اقبال لاهوری برای رساندن صدای خیش و بیدار کردن امت خوابیده زبان شعر را انتخاب کرد. اقبال لاهوری به 2 زبان یعنی اردو و فارسی شعر می‌سراید و بیشترین اشعار او بیانگر مطالبات اجتماعی اوست. اقبال همواره از کاهلی و سستی امت اسلامی مینالد و راه حل‌هایی را برای این بیان می‌کند. میگوید ملتی را رفت چون آیین ز دست، مثل خاک اجزای او از هم شکست. یا به اردو میگوید वो ज़माने में मुअज़्ज़ज़ से मुसलमान होकर और तुम खार हुए तारिक قرآن होकर. اقبال برای نسل امروزی از اون اوج و قدرت و اون دوران طلایی صحبت میکنه و راه به دست آوردن اون دوران رو هم بیان میکنه. اقبال فراتر از مرزها بود. افرادی چون اقبال جمال الدین اسدآبادی شهید مطهری رو نمیتوان در یک زمان و مکان محصور کرد. امروز اگر دنیا مخصوصا امت اسلامی اگر گرفتار مصیبت هاست به خاطر عدم خودباوری، دوری از اسلام اصیل و نفاق و وجود تفرقه است. امیدواریم روزی برسد
که عقلانیت، خودباوری و اتحاد جای جهالت، خرافات و تفرقه را بگیرند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.